من محمد گیم پلی هستم. به این ویدیو خوش آمدید و میخوام آدوسنس بتل رو نشونتون میدم. خب بچه تا بیاد من ویدیو رو استاپ میکنم. خب بچه اومد. من الان آدوسنس بتل رو نشونتون میدم و کدش رو میذارم اینجا. این بتل و این کد بتل هات و کدش هم میذارم. خب این مال بتله و یه چند تا تغییرات هم وجود اومده. این دوتا اومدن اینجا. این دوتا اومدن اینجا و این هم اومدن اینجا و خب بچه تا من خب اینا هم اومدن اینجا و همین و سنس بتل. بچه اسکرین شات بگیرید که یادتون نره. این سنس بتله. نه سنس بتل و مولتی هم بهتون نشون دادم توی ویدیوهای قبلی. حتما اسکرین شات بگیرید که یادتون نره. اینم از این. خب بچه ها اگه این ویدیو رو دوست داشتید حتما لایک کنید، سابسکرایب کنید و زنگوله پایین رو بزنید و توی کامنت ها به هم بگید این سنسورها به کار اومد یا نه و اگر به کار اومد حتما بگید
و اگر لایک و سابسکرایب، لایک و زنگوله به 1000 تا برسن، لایک ها به 1000 تا برسن، من هادوسنس سنگشتی هم بهتون یاد میدم. سنگشتی 2 انگشتی رو بهتون یاد میدم و اتچمنت ویدیوهای دیگر رو بهتون یاد میدم و بگید چه ویدیویی رو بذارم. ممنون میشم این ویدیو رو، ممنونم که این ویدیو رو نگاه کردید و اگر دوست داشتید توی کامنت ها بذارید نظراتتون. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.